خصوصا روایت دارد به این که هر کی وفات میکند چه مؤمن باشد چه کافر باشد، این روایت دارد، خیلی مناسب با اعتبارم هست. هر کی وفات میکند چه مؤمن باشد چه کافر باشد، میگه ای کاش جلوتر آمده بودم، ای کاش جلوتر آمده بودم. مؤمن مقاماتش میبینه. اینجا تا نگاه کن خوب، این قضایه بهشت رو ببینه، اینجاست تا همین دیدنش که اون دیگه از حال میبره، از خوشحالی. دلگیر دلگیرم از غصه میمیرم، مرا مگذار و مگذر. دلگیر دلگیرم از غصه میمیرم، مرا مگذار و مگذر. با پای از ره مانده در این دشت تبدار، با پای از ره مانده در این دشت تبدار، ای وای میمیرم، مرا مگذار و مگذر، مرا مگذار و مگذر.
سوگند بر چشمت، سوگند بر چشمت که از تو تا دم مرگ دل بر نمیگیرم. مرا مگذار و مگذار. بالله که غیر از جرم عاشق بودن ای دوست، بی جرم و تقصیرم مرا مگذار و مگذر. سوگند بر چشمت که از تو تا دم مرگ دل بر نمیگیرم، دل بر نمیگیرم. مرا مگذار و مگذر. آشفته تر ز آشفتگان روزگارم، از غم به زنجیرم مرا مگذار و مگذر. مگذار و مگذر، مگذار و مگذر. با شهپر اندیشه دنیا گردم، اما در بند تقدیرم، در بند تقدیرم. مرا مگذار و مگذر. از غصه میمیرم. مرا مگذار و مگذر. مرا مگذار و مگذر. مرا مگذار و مگذر.
عدل فرج تخطر بأهلك بحق محمد وآل الطاهرين.
شما یه دستی آروم به آغوش کشید خود. اسوه عارفان و شیخ الفقهاء و المجتهدین و مرجع تقلید شیعیان جهان حضرت آیت الله العظمی محمد تقی بهجت رحمه الله به ملکوت اعلا پیوست. سالک و عارفی که یک عمر مجاهده و سلوک علمی و عملی در راه حق درس تسلیم به محصلان و معرفت آموخت. بزرگمردی که روح بلندش همواره سیر در عوالم توحیدی داشت و وجود شریفش درس آموز انفاس مستعده بود. رحلت جانسوز این عالم ربانی و فقیه صمدانی به محضر حضرت ولی الله الاعظم و رهبر معظم انقلاب و مراجع تقلید و شیعیان جهان تسلیت باد. بوی پیغمبر بود،
گوی اهل بیت بود، گوی همه اسلاف صالح بود. از وجود ایشون به مشام میرسید. چه ستونی بود فروری. ما در ایشان دیدیم آنچه را که امیرالمؤمنین در عرصه اعراض از دنیا بیان میکنه. هیچ کس مثل مولا علی دنیا را تحقیر نکرده. از حد و اندی من افتت انز، از آب بینی بز هم بی‌ارزشتر است از اینکه استخوان خوکی در دست یک جزامی باشه. ما مولا علی رو درک نکردیم، دست ما کوتاه و خرما بر نخیل، معصومین را ندیدیم، اما دیدیم یک عارف وارسته‌ای که 96 سال عمر کرد ولی دنیا او را نیالود. از زندگی سادش یک قدم تخطی نکرد، یک قدم نه قبل از مرجعیت نه بعد از مرجعیت برای مرجعیت بر نداشت. خدا رو شاهد میگیرم 1000 تومان خرج مرجعیت خودش به تعریف خودش نکرد. 1000 تومان. تا جایی که تحت اختیارش بود حتی اجازه نداد تو رسالش بنویسن آیت الله العظمی، می نوشت العبد محمد تقی بهجت. این خیلی مهمه. سادگی و صداقت، در کمال سادگی ایشون زندگی میکردن. سلم فی الاسلام سلمت لا استدراشه، جای اون پر نمیده به این زودی. اینه که میتونم بگم همین. مثل ائمه ساده زیست در تمامی زندگی. اون نحوی که از عالم دینی مطلوب هست ایشون به همه اونها عامل بود و عمل داشت. نگاه به چهرهش میکرد انسان به یاد خدا میافتاد. فقط اعتقادش و استمدادش، درخواستش از خدا بود. لحاظا هر کسی از غیر خدا منقطع شد متصل شد به خدا، اون چه میخواد خدا فراهم میکنه. ایشون هم از اون علما بود. یه جمله‌ای که میخوام عرض کنم، ایشون گویا خدا را نه فقط ایمان داشت، دیده بود. انسان گاهی از اوقات چیزایی رو حتی یقین داره ولی تا به چشم کنه نبینه اون اثر خیلی قاطع رو نداره. پا جای پای ائمه اطهار گذاشته بودن، نمادی بودن از یک مؤمن واقعی که روحش رو به خدا سپرده و تمام تلاشش و سعیش در زندگی رضای خداست. حرکتش، سکونش، ذکرش، عملش. خیلی مرد خدا بود. البته مقام علمیش به جای خودش، جنبه‌های عرفانی به جای خودش، اما این مسئله که کأنه هم قیامت رو قبول داشت واقعا کأنه دیده و هم خدا رو کأنه دیده. دیدن مبدأ و معاد اساس اصلاح نفس انسان. مرگ مثل همین خوابیدن ما مرگه، خیلی مهم نیست. با خدا باشید همین چی درست مرگ. این منزل ما تهیه کردیم، یکی از آقایون اینجا هست شاهده.
این منزل رو نه 1000 تومان به من قرض داد، نه اجازه داشت از وجوهات قرض بگیرم. یه عده‌ای رو هم بدون اینکه ببینند ایشون رو تربیت کرد. همینقدر مطمئن امام زمان ارواحنا فدا. قلب مبارکشون داغ داره، سنگین ترین داغ تاریخ، یکی از سنگین ترین داغ‌های تاریخ بر قلب ایشان نشست. Thank you.